با اینترنت خونتون مشکل دارید؟ سیم داره نمیتونی جابجاش کنی، سرعتش هم تنده، پس یه دونه اینا بگیر خیلی راحت بزن ببر و پرسرعت استفاده کن. تعرفه‌هاش هم خیلی به صرفه تره. بریم که ویدیو رو ببینیم. رفقا سلام، امروز اومدیم با یه ویدیو دیگه، یه مودم همراه، مودم موبیلنت M1400. ویدیو رو تا آخر ببینید و با ما همراه باشید. و اما مودم موبیلنت M1400 بریم یه نگاه کوتاه بهش داشته باشیم ببینیم چیه. در کل این مودمی که از تکنولوژی 4G پشتیبانی میکنه. اگه بخوام از نظر حالا امکانات بررسی کنم، 4 تا پورت لن تو این قسمت به شما 4 تا پورت لن که لن 10 صده تحویل میده. یه وای فای 2.4 گیگاهرتز داره، از سیم کارت خود موبیلنت پشتیبانی میکنه و این دستگاه لاکه. فقط شما باید سیم کارت خود موبیلنت رو حتما داخلش بندازید. سرعتی که پشتیبانی میکنه، سرعت دانلودش حداکثر تا 150 مگابیت و سرعت آپلودش حداکثرش تا 50 مگابیت که البته ممکنه تو خیلی از نقاط ایران شما نتونید این مودم رو بگیرید. قبلش توصیه میکنم که حتما کارشناس فروش بیاد واسهتون حالا سرعت رو بررسی کنه. در کل یه مودم متوسطه واسه استفاده خونگی، حالا گاهگداری واسه بازی هم به درد میخوره. حالا تست بازیش هم براتون حتما میگیریم. و اینکه یه نمای کلیش هم بخواید ببینید، این مودم خیلی جمع و جور و حالا سفید رنگه که حالا میریم تو قسمت‌های بعدی ویدیو به صورت کامل هر قسمت رو بهتون توضیح میدیم. یه مودم مربع شکل رو میتونیم ببینیم. همونطور که میبینید به وسیله پایه‌ای که قسمت زیر قرار گرفته شما میتونید به صورت ایستاده قرار بدید. اگه بخوام قسمت جلویی نشون بدم، لوگوی موبیلنت رو میتونیم قسمت جلویی محصول ببینیم. دقیقاً قسمت پایینی میتونیم محل قرارگیری سیم کارت رو مشاهده کنیم که حالا قسمت بعدی نوع سیم کارت رو مشخص میکنیم. اگه بخوایم قسمت پشتی رو نشون بدیم، 4 تا پورت لن رو میتونیم ببینیم و این مودم از وای فای 2.4 گیگاهرتز پشتیبانی میکنه. دکمه WPS، آداپتور و حالا دکمه پاور رو میتونیم مشاهده کنیم. یه دونه بارکد هم داریم دقیقاً اینجا میتونیم مشاهده کنیم که واسه اتصال به وای فای و مشخصات خود موبیلنت. قسمت جلویی هم دقیقاً نمایشگرای LED رو میتونیم رو قسمت جلویی به صورت کامل مشاهده کنیم. بریم که راه اندازی مودم رو با هم دیگه ببینیم. اگه بخوایم مودم رو راه بندازیم، فقط لازمه یه دونه از سیم کارت‌های موبیلنت که توسط نماینده قبلا ثبت نام شده رو داخل مودم قرار بدیم. فقط توصیه می‌کنم که حتما باید این سیم کارت توسط نماینده ثبت نام شده باشه. قسمت پشتی دقیقاً جهت سیم کارت رو واسه ما مشخص کرده. این مودم از سیم کارت‌های حالا همون نسل اول پشتیبانی می‌کنه و میکرو یا نانو سیم نیست. فقط لازمه قرار بدیم و یک حالا فشار کوچیک بدیم تا اون گیره‌ای که داخلشه سیم کارت رو قبول کنه. به محض اینکه این کار رو انجام دادیم، کلید آداپتور رو وصل می‌کنیم، یعنی اون آداپتور رو وصل می‌کنیم به قسمت پشتی و کلید پاور رو می‌زنیم تا مودم روشن بشه. این چند لحظه زمان میبره. زمانی که همه چی اوکی باشه، شما دقیقاً میتونید چراغ‌های نمایشگر و میزان آنتن و همه رو روی خود مودم مشاهده کنید. بچه‌ها با ابعاد و وزن مودم M1400 همراهمون باشید. اول از همه با وزن این محصول شروع می‌کنم. ترازوی معروف شیائومی رو قرار میدم. دقیقاً همونطوری که مشاهده می‌کنید وزن رو بهمون نشون داد. 500 گرم وزنشه. همونطوری که می‌بینید 20 سانت طول و مربع دیگه، دقیقاً با عرض 20 سانت. و اگر بخوام قطر این دستگاه رو واسهتون بگیرم، میشه هولوش تقریباً 2.9 سانت تا 3 سانت هم از قطورترین قسمت ممکنه. بریم نگاهی به پورت‌ها بندازیم. دقیقاً 4 تا پورت لن رو میتونید تو قسمت پشتی مشاهده کنید. 1 2 3 4 و اینکه یه دونه دکمه ریست و دکمه WPS رو میتونید داشته باشید. محل قرارگیری آداپتور یا سوکت آداپتور و دکمه پاور رو قسمت پشتی میتونیم ببینیم. اگه بخوایم قسمت جلویی نشون بدیم، نمایشگر میزان آنتن رو قسمت جلویی به صورت مکانیکال قرار گرفته. دقیقاً وضعیت اینترنت، چراغ لینک و اینکه وضعیت وای فای و اگر لن هم متصل شده باشه، هر کدوم از لن ها که متصل باشه چراغ روشن میشه و وضعیت خاموش و روشن بودن مودم رو در کل میتونیم داشته باشیم.
قسمت پشتی هم دقیقاً سوکت سیم کارت قرار گرفته که دقیقاً سوکت سیم کارت رو میتونیم با یه تاچ به سمت داخل سیم کارت رو از محل در بیاریم یا حالا وارد کنیم. و مثل همه ویدیوها من تست سرعت این مودم رو با استفاده از وای فای و لن میگیرم. الان زمانیه که به وای فای متصل کردم، همونجوری که میبینید میرم به وای فای موبیل نت متصل میکنم. وقتی به وای فای موبیل نت متصل میکنم این رمز و پسوردش در این قسمت پشتی نمایش داده شده. با همون رمز و پسورد باید متصل بشم که دوستانی که مودم موبیل نت میخرن رمز و پسورد اولیه رو قسمت پشتی مودم نمایش داده شده. زمانی که متصل شدم وارد اسپید تست میشم و سرعت رو میبینم که توی این نقطه‌ای که من قرار دارم چه سرعتی بهم میده. همونطور که میبینید الان سرعت یه سی هولوش، یعنی دانلودی که داره به من نشون میده یه سی هولوش 20 مگابیت رو داره میده. البته تو نقطه‌های دیگه هم بوده که خیلی بیشتر داده و جالب اینه که آپلود هم تو منطقه‌ای که در حال حاضر من هستم الان برابری میکنه، یعنی یه آپلود 20 مگابیت هم حدوداً دارم. البته من با لن هم تست کردم این دستگاه رو توی همون نقطه‌ای که با حالا وای فای تست کردم. دقیقاً توی لن هم سرعتی که در اختیار من قرار داد یه سی هولوش بین 30 بود. البته تو نقاطی هم بود که من سرعت بیشتری تونستم دریافت کنم، ولی خب یه چیزی که همیشه ثابت بود و من خواستم تو ویدیو بهتون نمایش بدم یه سرعتی بین 25 تا 30 و با آپلود هم تقریباً برابر بود. بریم یه نگاهی به تنظیمات مودم بندازیم. با IP سر 92.168.1.1 که بین همین دات قرار داره و یوزر پسورد ادمین وارد صفحه همون داشبورد مودم میشیم. اول از همه میتونیم داشبورد کلی رو ببینیم که حالا اطلاعاتی در رابطه با وای فای و نتورک و که ارزم بزرگتون مثلا وای فای QR و دیتا منیجمنت و اینها گفته. و اگر یه ذره پایین‌تر بیاریم این داشبورد رو، الان من میارم پایین‌تر ببینید یه قسمتی در رابطه با مقدار سخت افزاری که توسط این مودم داره استفاده میشه دقیقاً تو این قسمت میتونیم مشاهده کنیم. دقیقاً اینجا الان بهمون میگه که چقدر از رممون و چقدر از سی پی یو داره توسط مودم استفاده میشه. قسمت بعدی که از همون پنل منوی کناری هست میتونیم قسمت نتورک رو ببینیم، بعدش تنظیمات مرتبط با وای فای، تنظیمات مرتبط با امنیت، تنظیمات مرتبط با فایروال یا همون دیوار آتش، سیستم و حالا گزینه خروج رو میتونیم داشته باشیم. اگه بخوام زیر مجموعه هر کدوم نشون بدم، تو نتورک میتونید سلولار رو حالت DHCP و کلا حالتایی که مرتبط با شبکه هست رو قسمت نتورک میتونید ببینید. این اطلاعات رو میذارم که شاید حالا خیلی دوستان به دردشون بخوره توی خرید. تو قسمت وای فای تنظیمات مرتبط با وای فای و امنیت وای فای میتونیم داشته باشیم. تو قسمت سکیوریتی قسمتی داریم به نام VPN که ظاهرا یه سری از پروتکل‌های VPN رو میشه روی مودم ست کرد، البته اگر الان توی ایران جواب بده. قسمت بعدی فایروال یا همون دیوار آتششه که میتونیم به صورت دستی تنظیم کنیم. و قسمت آخر هم سیستمه که تو سیستم میتونیم حالتهای مختلف رو داشته باشیم. این صفحه رو به صورت کلی بهتون نمایش میدم تا شاید توی خرید بتونیم کمکتون کنیم. این قسمت هم مربوط به حالا اینفورمیشن یا همون اطلاعات کلی خود مودم و حالا استفاده ما از اینترنت و آنتن دهیمونه. خب بریم جمع‌بندی داشته باشیم. اگه بخوام یه جمع‌بندی کنم مودم خیلی شیک، قابل هم 4 تا پورت لن پشتیبانی می‌کنه و اینکه میتونم بگم که از نظر بسته ها خیلی به صرفه تر نسبت به اینترنت‌های همراهی که ما داریم. ولی کاش روی وای فایش 5 گیگاهرتز کار می‌کرد و اینکه اگه کات 6 میشد دیگه فوق‌العاده میشد. ولی خب تو اینجا قیمت بهمون همچین مودمی تحویل نمیدن. در کل رضایت بخش بود. ممنون دیگه ویدیو تا آخر تماشا کردید. من منصور عبداللهی هستم. ویدیوهای دیگه‌مون حتما تماشا کنید. حمایتتون رو کنید، لایک، کامنت، هر طور که خودتون می‌دونید و اینکه وبسایت خودمون بریسکالا با یه خریدتون انجام بدید. خدا نگهدار.